سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش اومدید. در این ویدیو میخواهیم در رابطه با کنجد که جدیداً مورد توجه محققان قرار گرفته و تاثیر بسزایی بر پروستات داره ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. کنجد یک گیاه بومی است که در جنوب غربی آسیا و آفریقا رشد میکنه و مصارف غذایی قابل توجهی داره. روغن کنجد در درمان برخی بیماری‌ها و نیز ساخت داروها مورد مصرف قرار می‌گیرد و در یک مطالعه توصیفی دانه کنجد از نظر ماکروسکوپی و پودر آن از نظر میکروسکوپی مورد آزمایش قرار گرفت و نتایج زیر رو نشان داد. کنجد میزان قابل توجهی روغن و پروتئین در خود ذخیره کرده. 7 ترکیب لیگنانی نیز با بررسی هایی که توسط محققان مورد انجام شد مورد شناسایی قرار گرفت. نتیجه اینکه بسیاری از شاخص های کمی و کیفی در دانه کنجد ایرانی مشابه با استانداردهای جهانی می باشد. کنجد یکی از غنی‌ترین منابع لیگنان های غذایی است. لیگنان ها دسته مهمی از فیتواستروژن ها هستند که بر دستگاه تناسلی تأثیر میذارند. تأثیر مطلوب آنتی اکسیدانی گیاهانی بر افزایش تعداد تحرک و کیفیت ظاهری اسپرم تأثیر بسزایی داره. مطالعه بررسی اثر دانه کنجد بر ساختار هیستومورفومتری غده پروستات رو نشان داد. دانه های کنجد غنی از ماده معدنی روی هستند. مطالعات انجام شده نشان می‌دهد بر اساس مطالعه‌ای که در مجله اورولوژی هند منتشر شد مصرف این ماده معدنی برای سلامتی پروستات ضروری است. معمولاً میزان روی در مردان مبتلا به سرطان یا بزرگی پروستات بسیار پایینه و گاهی اوقات میزان آن تا 75% کمتر از افرادی است که پروستات سالم دارند. روی از طریق غذا جذب می شود و بنابراین مصرف آن آسانتر از مکمل های روی می باشد. با مصرف دانه های کنجد، بادام زمینی، لوبیا و دانه کدو منابع روی در بدن تأمین می شود. آجیل و دانه ها برای جلوگیری از مشکلات پروستات بسیار عالی هستند. دانه های کنجد منبع عالی از آهن، روی، منیزیم و فسفرند. این مواد معدنی برای داشتن پروستات سالم و همچنین سیستم ایمنی قوی ضروری می باشد. روغن کنجد به عنوان پادزهر هر سموم نیز به کار گرفته می شود. همچنین در درمان لک سوختگی روی بدن استفاده می شود. مصرف مداوم کنجد میتونه بر تقویت حافظه تأثیر بذاره. روغن کنجد روغن خوراکی حاصل از دانه‌های کنجد می باشد که یک روغن پخت و پز در کشورهای جنوب مانند هند، چین، ژاپن، خاورمیانه و کره استفاده می شود. همچنین به عنوان یک تقویت کننده عطر و طعم در غذاهای آسیایی و جنوب شرقی مورد مصرف قرار می گیرد. روغن کنجد از دانه کنجد غنی شده گرفته میشه. کنجد به عنوان ماساژ سنتی و انواع شیوه‌های درمانی به روز استفاده می شود. پزشکی سنتی در هند از روغن کنجد جهت آرام کردن علائم مربوط به استرس استفاده می کنند. تحقیقاتی که در حال اجراست نشان می دهد که وجود آنتی اکسیدان غنی شده و چربی‌های اشباع نشده در روغن کنجد میتونه به کنترل فشار خون کمک کنه. این روغن به عنوان محبوب ترین روغن در آسیا و همچنین یکی از اصلی ترین محصول روغنی شناخته شده است. روغن کنجد به عنوان یک روغن با قیمت و کیفیت بالا شناخته میشه. این روغن بیشترین مقاومت و ماندگاری رو در بین روغن‌های خوراکی با درصد بالای چربی غیر اشباع داره. نوع لیگنان و آنتی اکسیدان‌های طبیعی موجود در این روغن باعث بروز مقاومت بسیار بالا در برابر اکسیداسیو و خواص فیزیولوژیکی ارزشمند روغن کنجد شده است. ترکیب اسیدهای چرب روغن کنجد به گونه است که برای هر سه مصرف سرخ کردن، پخت و پز و سالاد استفاده می شود. تفاوت‌های بسیاری در رنگ روغن کنجد وجود داره. روغن کنجد سرد فشرده رنگ زرد کمرنگه، در حالی که روغن کنجد در هند طلایی رنگ و روغن کنجد شرق آسیا معمولاً به رنگ قهوه‌ای تیره می باشد. این رنگ و عطر و طعم از بو دادن تست های دانه کنجد گرفته شده است.
روغن کنجد به گروه‌های اسیدهای متعلق داره. این روغن کمتر از 15% اسید چرب اشباع داره که بیشترین آن پالمیتیک و استئاریکه و بیشتر از 85% مجموع اسیدهای چرب آن غیر اشباعست. اسید اولئیک و اسید لینولئیک بیش از 80% کل اسیدهای چرب روغن کنجد رو تشکیل می‌دهند. روغن کنجد یکی از منابع غنی استرول‌های گیاهی میباشد. فیتواسترول‌ها یا استرول‌های گیاهی رقیب کلسترول در جذب هستند. بنابراین مصرف فیتواسترول موجب کاهش کلسترول خون و در نتیجه جلوگیری از حملات قلبی و عروقی میشه. فیتواسترول ها و به طور خاص بتا سیستوسترول از رشد سلول های سرطان روده، سرطان پروستات و سرطان سینه نیز جلوگیری می کنند. برخلاف روغن های گیاهی دیگر در این گروه درصد اسید اولئیک روغن کنجد حدود 45% و اسید لینولئیک آن حدود 40% از مجموع کل اسیدهای چرب این کنجد می باشد. یون خاصیت آنتی اکسیدانی ماندگاری این روغن را در برابر حرارت در مقایسه با روغن‌های دیگر بسیار افزایش داده است. مقاومت اکسیداتیو روغن کنجد در برابر حرارت 110 درجه سانتیگراد 17.5 ساعت می باشد که این روغن رو در دسته روغن‌های با مقاومت بالا قرار میده. همچنین نقطه دود این روغن 226 درجه سانتیگراد می باشد. روغن کنجد به صورت سنتی برای درمان اختلالات التهابی کاربرد زیادی هم دارد. نقش ضد التهابی روغن کنجد به دلیل وجود مقادیر بالای اسید اولیک درونه. از طرفی سزامین موجود در این روغن سبب تضمین ایمنی بدن می شود. کمک به دفع سنگ‌های کلیوی به شرط تداوم در مصرف، برطرف کننده سوزش معده، جلوگیری از سرطان سینه، پروستات و سرطان‌های دستگاه گوارش می باشد. در واقع تاثیرگذاری شگفت‌انگیز روغن کنجد بر بدن به دلیل وجود دو مواد شیمیایی به نام‌های سیسامین و سیساموله. همینطور آنتی اکسیدان ها با رادیکال های آزاد به سلول های بدن آسیب میرسونند و روند پیری رو سرعت میبخشند. اما به علت وجود این دو ماده شیمیایی در روغن کنجد روند پیری به تأخیر میفته. همینطور کنجد سرشار از کلسیم و آهن فراوانی داره، به طوری که با خوردن 100 گرم از آن بدن 670 میلی گرم کلسیم و 10 میلی گرم آهن دریافت میکنه. به همین دلیل مصرف این دانه به کسانی که گوشت و لبنیات کمی استفاده میکنند توصیه میشود. همینطور میتوانید دانه های کنجد رو به مدت یک شب خیس کنید و صبح به صورت ناشتا جویده و میل کنید. اما روغن کنجد دارای عوارض جانبی هم می باشه که ممکنه واکنش آلرژی شامل آنافیلاکسی تولید کنه. حدود 1% از جمعیت دنیا به محصولات غذایی کنجد حساسیت دارند. از اونجایی که کنجد اثر ملین داره، روغن کنجد توسط افرادی که مبتلا به اسهال شدند نباید استفاده بشه. هر 5 گرم کنجد معادل 1 قاشق چایخوری می باشد و این در حدود 45 کیلوکالری انرژی تولید میکنه. پس مراقب باشید تا با مصرف بی‌رویه آن دچار اضافه وزن و در پی آن دچار مشکلات و بیماری‌های مختلف نشوید. دوستان، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و نظریات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.